سلام دوستان، خوش اومدید به این ویدیو. یه نکته خواستم بهتون بگم، اگه میخواید زنبوراتون آروم بشن حتما تغذیه رو بهشون بدید و زنبوراتون رو توی تغذیه نگه دارید و استرسشون رو کمتر بکنید. زمانی که داروی کنه بهشون میدید استرس کندو بیشتر میشه و زنبورها میل به نیش زدن زیادتر پیدا میکنن. پس حتما توی زمانی که میخواید به زنبوراتون استرس بدید یا زنبوراتون شهد منطقه نداره و استرس دارن، حتما بهش آب شربت بهش بدید، تغذیه مناسب بهش بدید، کیک گرده بهش بدید، چون الان آخر اسفنده. پس باید حتما به زنبورامون تغذیه بدیم. اگه تغذیه ندیم زنبورای ضعیفتری رو داریم و نمیتونیم هم پرورش ملکه خوبی داشته باشیم، هم بتونیم تکثیر کنیم کندوامون. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.